الله الرحمن الرحیم در کتاب داستان سیستان روایت 10 روز همراهی نویسنده یعنی رضا امیرخانی با خامنه‌ای در سفرش به استان سیستان و بلوچستان در اسفند 81 آمده که خامنه‌ای گفت از همان ابتدای انقلاب ما نخواستیم فقط پرچم شیعه را بلند کنیم، ما پرچم اسلام را بلند کردیم تا همه دور هم جمع شوند. امروز کتاب‌های ضد شیعه، تحریف تاریخ شیعه زیاد چاپ می‌شود، نه مثل قدیم‌ها و آن چاپ‌های بد پاکستانی، در شکل‌های نو و جذاب. ما هم می‌توانیم جوابشان را بدهیم، توانش را هم داریم، اما این کار را صلاح نمی‌دانیم، این کار را نمی‌کنیم. در جوانی که در مسجد بین مغرب و عشا منبر می‌رفتم، کارم این بود که معارف عمیق اسلامی را منتقل کنم. از همان زمان تاکید داشتم بر وحدت. البته خیلی‌ها مرا متهم می‌کردند به سنی‌گری، اما من می‌گفتم که فرصت جواب دادن به این کارها را ندارم. در سایت رسمی خامنه‌ای آمده، خودتان قضاوت کنید. می‌توانستیم اما نخواستیم پرچم شیعه بالا رود، می‌توانستیم جواب دهیم اما ندادیم. شیعه هستی یا عمری؟